تو این ترفند قراره یاد بگیریم چطوری به عکسامون ابر اضافه کنیم. سلام رفقا، مهدی هستم از کانال تایم تو لرن. امیدوارم که حالتون خوب باشه. یه ترفند دیگه از فتوشاپ رو براتون آماده کردم، پس بریم که با هم دیگه یاد بگیریم. همونطور که دیدید میخوایم برای این تصویرمون ابر اضافه کنیم. خب اول از این قسمت یه لایه جدید ایجاد میکنیم، میریم سراغ منوی فیلترها و از منوی فیلتر قسمت رندر و کلوز رو انتخاب میکنیم. با نگه داشتن کلیدهای کنترل آلت و F حالت ابرتون رو میتونید تغییر بدید. حالا با استفاده از ابزار رکتانگولار مارکی تول یک قسمتی از تصویر رو انتخاب کنید، کلید کنترل شیفت و آی رو نگه دارید تا ناحیه بیرونی این قسمت به اصطلاح انتخاب شدهمون انتخاب بشه. کلید دیلیت رو بزنید، حالا کنترل و دی رو بزنید، مجددا کنترل و تی رو بزنید، حالا اندازش رو مشخص بکنید، کلید کنترل نگه دارید و به این شکل اون رو بکشید. جای مناسب جایگذاری بکنید، کلیدهای کنترل آلت و شیفت رو نگه دارید و به این شکل گوشهای تصویر رو بکشید تا حالت پرسپکتیو خودش بگیره. مد لایه رو روی اسکرین قرار بدید. حالا با استفاده از ابزار اریزر تول و هاردنس 50% این قسمت هایی که اضافی هست رو پاکش کنید. حالا کلید کنترل ال رو بزنید و با استفاده از ادجاستمنت لولز و تغییر این قسمت تراکم ابراتون رو میتونید زیاد و کم بکنید تا به اندازه دلخواه ابر اضافه بشه. این هم از نتیجه نهایی. دیدید که بدون هیچ پلاگین یا تصویر PNG ما ابر رو تصویرمون اضافه کردیم و اگر این ابرا رو هم بخواید متحرک بکنید، آموزشش رو قبلا براتون گذاشتم، میتونید این رو متحرک هم بکنید که لینکش این بالاست، حتما اونم ببینید و ابر متحرک باش بسازید. دوستان تمامی این فایل ها رو توی کانال تلگرام به همراه ویدیو آموزشی براتون قرار میدم، میتونید از اونجا هم فایل رو دانلود کنید هم ویدیو رو تمرین کنید تا یاد بگیرید. اگه ویدیو رو دوست داشتی کانال ما رو حتما سابسکرایب بکن، ویدیو رو لایک بکن و یه کامنت هم برامون بذار. ممنون از نگاهتون.